بسیار مشهور علی مرتضی کرم الله وجهه در اون میدان کارزار که حدیث بسیار مشهوری هم هست در سیره حضرت علی مرتضی هست. حالا شما تفصیلش رو اونجا بخوانید، من گذرا میخوام یه برداشتی داشته باشم خدمت شما. با یه در واقع حریف روبرو میشه، بر او غالب میشه، چیره میشه، بر او مینشینه دیگه، فقط آخر مانده که شمشیر خودش رو بزنه و او رو به درک واصل کنه. ناگهان اون حریفش و اون کافر در چهره حضرت علی آب دهان میندازه. احساس میشه ظاهر قضیه باید خشم انسان رو تشدید کنه، باید اون غلبه رو تشدید کنه و زودتر از اون چیزی که انسان فکر میکنه قال قضیه رو ختم کنه. اما حضرت علی به محضی که آب دهان تو صورتش انداخت، حضرت بلند شد، آب دهان رو از چهره پاک کرد و کمی گویا با خودش زمزمه مروری کرد و دوباره آمد به سر حریف خودش. حریف تعجب کرد، انتظار داشت که با این آب دهانی که من تو چهره این انداختم دیگه خیلی زودتر از اون چیزی که انتظار دارم سر از تنم جدا بشه و با من یک برخورد جنون‌آمیز به هر حال بشه. ولی تعجب کرد، از حضرت پرسید که چرا مکسی کردی؟ اینجا که اقتضای حال این بود که خشم تو چند برابر میشد، چرا با من این گونه برخورد کردی؟ چرا خودتو کنترل کردی؟ ببینید جوابی که از حلقوم علی مرتضی در میاد، جوابی که از این حلقوم در میاد، از این حلقوم همراه نبوت در میاد، میگه که من این شمشیرم در جهت رضای خدا داره حرکت میکنه. شمشیر من هم نماینده جباریت خداست. شمشیر من در راستای نفسانیت من و برای اظهار وجود خودم حرکت نمیکنه. اگر یک لبه شمشیر به سمت دشمنه، یک لبه شمشیر دیگر به سمت خودمه که مواظب باشم. اگر با اون لبه دارم حلقوم کافر رو میبرم، دشمن خدا رو میبرم، با این لبه دیگه خودم رو نبرم. درسته دارم نمایندگی از جباریت خدا میکنم، ولی بنا نیست که خودم هم یکی از جبابره این دنیا باشم. من نیتم رو اصلاح کردم، با نیت درست الان دارم بر تو چیره بشم. اصلاح نیت خیلی مهمه عزیزان. خیلی ها به اصلاح اعمالشون حفظ میشه، از بین میره، مثل به اصلاح یه در واقع گیاهی داریم به نام زیل میگیم، اینو وقتی آتش میزنی خشک که باشه خیلی زود میسوزه، پودر میشه. بعضی از اعمال، انباشته اعمال چی میشه؟ همینطور راحت با یه آتشی، با یه آتش بدنیتی و نیت‌های نادرست از بین میره.